توی رایتینگ تسک 1 وقتی که زمان وجود داشته باشه شما باید روندهای صعودی و نزولی رو بنویسید. توی این ویدیو میخوایم یک سری سینونیم یا مترادف کلمات مختلف برای نوشتن روندهای افزاینده و کاهنده رو یاد بگیریم. در ادامه میخوایم نحوه استفاده از قیدها و صفات مختلف برای نوشتن شدت و یا تدریجی بودن این روندها رو با همدیگه یاد بگیریم. پس با من همراه باشید. Vocabulary and grammar for describing threads. ما میخوایم upward trend رو که به صورت noun اومده سینونیم های مختلفش رو یاد بگیریم. مثلا میتونیم بگیم a rise, an increase, a surge, a growth, a peak. اگر اینا رو بخوایم به صورت verb به کار ببریم to rise, to increase, to surge, to grow, to peak. Downward movement, a fall, a decrease, a decline, a drop, a deep, a plunge. همینجا میخوام یه تکنیک رو بهتون یاد بدم. اگر دقت بکنید شماره 2 تا شماره 5 با حرف دی شروع شده. همین میتونه یه تکنیک باشه برای حفظ کردن این 4 تا کلمه. Decrease, decline, drop, deep. Downward movement. To fall, to decrease, to decline, to drop, to deep, to plunge. اگر تغییرات نوسانی باشه میتونیم از some fluctuation یا some variation استفاده بکنیم به صورت noun. همینطور verb اینا به صورت to fluctuate, to vary. اگر تغییراتی نداشته باشیم میتونیم بنویسیم remain stable, stayed stable یا میتونیم بگیم remain constant, stayed constant یا a plateau. همینا رو اگر بخوایم به صورت verb به کار ببریم میتونیم بگیم was steady, was constant, plateaued با preposition at. در ادامه مثال های اینا رو حتما بهتون نشون میدم که چطور میتونید از اینا استفاده بکنید توی جملاتتون. بازم تکرار میکنم ما داریم الان یاد میگیریم که در آینده به کار ببریم. اینا پیش نیازاییه که ما باید بلد باشیم تا وقتی که دست به قلم میشیم بتونیم از پس نوشتن رایتینگ بر بیاییم. تا یادت نرفته ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن. این کار به من دلگرمی میده، باعث میشه ویدیوها بازدید بیشتری داشته باشه تا من کار رو محکمتر، بهتر و قویتر ادامه بدم. مرسی. Useful phrases for task 1 reports. توی درس قبلی هم گفتم ما یا به صورت noun باید روندمون رو بنویسیم یا باید به صورت verb بنویسیم. اگر بخوایم به صورت noun بنویسیم میتونیم بگیم underwent a surge. به صورت افزایشی underwent a drop. دستخوش یک کاهش بود. حالا اینجا تاپیک هر چی میخواد باشه. The number of passengers, the amount of oil, coal export فرقی نداره. هر چی باشه شما میتونید از این ساختار استفاده بکنید که روند رو توضیح بدید. حالا اینجا ما میخوایم سینونیم های underwent رو یاد بگیریم. مثلا میتونیم از show استفاده بکنیم. Showed an upward trend, showed a downward trend. Experienced an increase, experienced a decrease. Had a rise, had a drop. Witnessed a climb, witnessed a decline. Saw a growth, saw a dip. مثلا میتونیم بگیم که the number of passengers saw a growth. Sales of iPhone saw a dip. که در ادامه مثال ها رو حتما بهتون نشون میدم. اگر بخوایم به صورت verb به کار ببریم روندمون رو میتونیم بگیم the price of gas rose. دقت داشته باشید که توی رایتینگ تسک 1 آکادمیک ما باید از simple past استفاده بکنیم موقعی که زمان وجود داره. زمان ما یا به صورت ساله یا به صورت ماهه یا به صورت ساعته. پس زمان مشخصه. اینجا نمیتونیم از present perfect استفاده بکنیم. present perfect یعنی اینکه زمان مشخص نیست. اینجا نمیتونیم بگیم the price of gas has risen. این اشتباهه. باید از simple past استفاده بکنیم موقعی که ترند داریم. Gas price grew. The export of sugar fell. Sugar export dropped.
یک سری عبارات مفید دیگه ای رو هم میخواستم بهتون بگم که مثالاشو بعدا با هم دیگه میبینیم. Hit the highest point, hit the lowest point. Reach the peak. مثلا میتونیم بگیم که the number of visitors reached a peak. Showed some fluctuation, fluctuated widely. اینجا ما میتونیم اینجوری مثلا عنوان بکنیم The amount of pollution showed some fluctuation. The amount of pollution fluctuated widely. Remained stable, remained static, remained unchanged, stayed constant. The price of vacuum cleaner remained stable. این میتونه یک مثال باشه. تاپیک فرقی نداره. هر چی میخواد باشه ما میتونیم از این عبارات استفاده بکنیم که روند رو توضیح بدیم. Reached a plateau, leveled off, flattened out. The highest, the lowest, the second highest, the third highest. Compared to, compared with, relative to. بریم مثال ها رو با هم دیگه ببینیم. Sales of ice cream flattened out toward the end of the period. Flattened out. این همون سینونیم remained stable و من مطمئنم اگر شما مثلا از این واژه استفاده بکنید قطعا نمره وکابلری بهتری میگیرید تا اینکه از state constant استفاده بکنید. The number of cars sold leveled off in the last part of 20-year period. باز اینم مثل قبلی level off به صورت verb اومده. Sales of cars showed some fluctuation between 2000 and 2008. Some fluctuation. Car export figures hit the lowest point in 2014. The figure for CO2 emissions was the third highest among the 4 countries. Was the third highest. Coal exports show a downward trend throughout the 10-year period. ما برای اینکه بخوایم شدت روندمون رو توضیح بدیم باید یک سری از قیدها یا adverbs و صفتها رو بشناسیم. لازم هم نیست که همه اینا رو حفظ بکنید. به نظر من 5 یا 6 تا از اینا کافیه. با هم دیگه یک مروری بکنیم اینا رو. Sharply, suddenly, rapidly, abruptly, dramatically, significantly, steadily, considerably, markedly, steeply, substantially. همینا رو تو حالت ادجکتیو میتونیم با حذف کردن الوای آخرش به کار ببریم. Sharp, sudden, rapid, abrupt, dramatic, significant, steady, considerable, marked, steep, substantial. اگر شدت تدریجی باشه و آهسته باشه میتونیم از این ادورب ها استفاده بکنیم. Marginally, slightly, gently, gradually. تو حالت ادجکتیو اینا به صورت marginal, slight, gentle و gradual میاد. مثالاشون رو با هم دیگه ببینیم. There was a substantial increase in the value of stocks on March 15. دقت کن که increase اینجا به صورت noun اومده و ما قبل از noun میایم adjective میذاریم. House prices rose dramatically in July. اینجا روند رو ما به صورت verb گفتیم به خاطر همینه که باید از adverb استفاده بکنیم. The number of tourists visiting New York fell sharply in October. باز دوباره اینجا ما به صورت verb آوردیم و باید از adverb استفاده بکنیم. The number of students studying economics rose gradually from 2001 to 2010. به صورت verb اومده اینجا پس از adverb استفاده میکنیم. There was a sharp increase in employee turnover after the strike. اینجا روند رو ما به صورت noun آوردیم به خاطر همینه که از adjective استفاده میکنیم. به جای sharp ما میتونستیم بنویسیم substantial, dramatic و الی آخر. Interest in environmental issues surged steadily over the last 10 years. The proportion of biofuels used in Germany in 2009 grew significantly from 30% to 32%.